این روزها تحلیلگران نظامی جهان بیش از هر زمان دیگری درباره مفهومی صحبت می‌کنند که تا چند سال پیش بیشتر شبیه یک ایده علمی و تخیلی بوده. این ایده سپر نامرئی ایران در آسمان است، سپری که نه روی نقشه‌های ماهواره‌ای قابل تشخیص است، نه به عنوان یک سامانه دفاع هوایی کلاسیک قابل ردیابی، نه امواج راداری آن قابل شنوده است و نه حتی دشمن می‌تواند بفهمد که در محدوده فعالیت آن قرار دارد. اما واقعا این سپر نامرئی چیست؟ چگونه کار می کند؟ از چه چیزی ساخته شده و چرا غرب از آن نگران است؟ پاسخ این سوالات را باید در ترکیب چند فناوری دید که ایران به صورت کاملا آرام و بدون تبلیغ گسترده در حال توسعه آنهاست. با ما تا انتهای ویدیو همراه باشید. سپاه آن وقت گفت این بخش کوچکی از توانمندی فناوری هایی که وقتی در کنار یکدیگر قرار بگیرند یک شبکه دفاعی ایجاد می کنند که نه دیده می شود، نه خاموش می شود و نه قابل انهدام است، اما آسمان را مانند یک تور شفاف اما مرگبار پوشش می دهد. داستان سپر نامرئی از جایی شروع می شود که رادارهای کلاسیک قادر به مقابله با تهدیدات جدید نیستند. جنگنده های پنهانکار، پهپادهای کوچک، موشک‌های کروز ارتفاع بالا و مهمات سرگردان همگی برای ندیده شدن طراحی شده اند. بنابراین کشوری که بخواهد از آسمانش دفاع کند باید بتواند بدون ارسال موج اهداف را کشف کند. اینجاست که رادارهای غیر فعال ایران وارد میدان می شود. رادارهایی که برخلاف نمونه‌های فعال موجی ارسال نمی کنند و برای دشمن کاملا نامرئی هستند. این رادارها تنها با تحلیل بازتاب امواج دیگر در محیط مثل امواج تلویزیونی، موبایل، ماهواره‌ای یا حتی سیگنال‌های برق موقعیت یک هواگرد را تشخیص می‌دهند. وقتی یک F-35 با تمام فناوری پنهانکاریش وارد منطقه شود، تصور می‌کند هیچ راداری او را نمی‌بیند، اما واقعیت این است که بدنه آن حتی در حالت خاموشی کامل امواج محیط را منعکس می‌کنند و این انعکاس توسط رادارهای غیرفعال ثبت می شوند. همین ویژگی باعث شده رادارهای غیرفعال ایران به ستون اصلی سپر نامرئی تبدیل شوند، اما رادارهای غیرفعال فقط اولین لایه اند. لایه دوم سپر نامرئی از حسگرهای الکترواپتیک و حرارتی تشکیل شده که برخلاف رادارها در سکوت کامل محیط را زیر نظر می گیرند. این حسگرها می توانند با کوچکترین تفاوت دمایی یا نشانه‌های تصویری هدف را شناسایی کنند. ایران طی سالهای اخیر این حسگرها را روی برج‌های ثابت، خودروهای متحرک، پایگاه‌های مخفی و حتی پهپادهای بلند پرواز نصب کرده است. این حسگرها در واقع چشم‌های خاموش سپر نامرئی هستند، چشم‌هایی که بدون هیچ موجی حتی یک پهپاد کوچک را هم رها نمی‌کنند. نکته جالب اینجاست که بسیاری از پهپادهای کوچک و ریزپرنده‌ها امضای حرارتی کمی دارند، اما هیچ وسیله پرنده‌ای نمی‌تواند کاملاً بی اثر باشد. حتی حرکت آن باعث تغییر در جریان هوا و گرمای پس زمینه می شود و سیستم های جدید ایران دقیقاً همین تفاوت های ناچیز را شکار می کنند. لایه سوم سپر نامرئی از حسگرهای غیرفعال محیطی تشکیل شده، حسگرهایی که تغییرات بسیار کوچک در امواج اطراف را ثبت می کنند. این حسگرها حتی اگر هدف موجی منتشر نکند، باز هم اثر حضور آن را در محیط تشخیص می دهند. مثلا موشک‌های کروز ارتفاع بالا هنگام عبور اغتشاش کوچکی در موج‌های رادیویی، میدان مغناطیسی و حتی جریان باد ایجاد می‌کنند. سامانه‌های جدید ایران این اثرات ضعیف را تحلیل کرده و مسیر دقیق هدف را محاسبه می‌کنند. این فناوری‌ها که به تازگی وارد عرصه نظامی شده، مکمل رادارهای غیرفعال و اپتیکی هستند و باعث می‌شوند هدفی که از یک حسگر مخفی میماند در چشم حسگر دیگری دیده شود. همین همپوشانی است که پایه یک سپر نامرئی واقعی را تشکیل می‌دهد.
اما هیچ سپری بدون یک مغز مرکزی کامل نیست. نقطه‌ای که سپر نامرئی ایران را از یک شبکه پراکنده به یک سیستم هوشمند تبدیل می‌کند، شبکه فرماندهی و پردازش ابری پدافند است. ایران طی سالهای اخیر یک شبکه کنترل یکپارچه طراحی کرده که داده‌های همه حسگرها را جمع کرده، با الگوریتم‌های هوش مصنوعی ترکیب می‌کند و یک تصویر دقیق از آسمان ایجاد می‌کند. این تصویر نه یک نقشه راداری عادی بلکه یک نقشه چند حسی است. یعنی هدف حتی اگر برای چند ثانیه از دید رادار پنهان شود، داده حسگر اپتیک جای آن را پر می کند و اگر چند ثانیه از دید هر دو خارج شود، الگوریتم مسیر احتمالی آن را بر اساس سرعت، ارتفاع و الگوی پروازی بازسازی می کند. این یعنی دشمن حتی زمانی که تصور می کند دیده نشده، سیستم همچنان مسیرش را دنبال می کند. این شبکه هوش مصنوعی یکی از پیشرفته ترین بخش های سپر نامرئی است، زیرا اجازه نمی دهد حتی چند ثانیه از مسیر هدف از دست برود. یکی دیگر از اجزای این سپر شبکه پهپادهای غیر فعال ایران است. پهپادهای مانند شاهد 149، مهاجر 6، کمان و نمونه‌های جدید که اسگرهای شنود و اپتیک را حمل می‌کنند. این پهپادها در ارتفاع بالا حرکت کرده و بدون ارسال موج فقط با شنود فعالیت الکترونیکی دشمن یا ثبت دمای اوضاع اطلاعات بی‌نهایت ارزشمند تولید می‌کنند. پهپادی که در ظاهر یک پرنده شناسایی معمولی به نظر می‌رسد، در عمل یک گره اطلاعاتی در سپر نامرئی است. این شبکه به مرور در حال گسترش است و در آینده احتمالاً با پهپادهای جدیدتر تبدیل به یک لایه نامرئی پرنده خواهد شد. اما جذابترین بخش سپر نامرئی رادارهای کوانتومی هستند، فناوری که حتی قدرت‌های بزرگ هنوز در مراحل تحقیقاتی آن گیر کرده‌اند. رادارهای کوانتومی با استفاده از فوتون‌های درهم تنیده کار می‌کنند و به صورت نظری حتی جنگنده‌های پنهانکار را هم نمی‌توانند فریب دهند. اگر ایران موفق شود چنین سامانه‌ای را حتی در مقیاس محدود عملیاتی کند، آسمان ایران برای اهداف پنهانکار به منطقه‌ای شفاف تبدیل می شود. دشمن تصور می کند پنهان است، اما در واقع در یک فضای کوانتومی ردیابی می شود که هیچ روش کلاسیکی برای گمراه کردن آن وجود ندارد. در کنار این لایه‌ها بخش بسیار مهمی از سپر نامرئی ایران در حوزه جنگ الکترونیک قرار دارد. برخلاف گذشته که جنگ الکترونیک یعنی ایجاد اختلال شدید با امواج قدرتمند، نسخه جدید این فناوری در ایران بیشتر یک اختلال خاموش است. یعنی دشمن متوجه اختلال نمی شود، اما سیگنال هایش دقیق نیستند، مسیریابیش گم می شود و حتی لینک های ارتباطاتیش دچار تأخیر می شود. جنگنده‌ای که وارد چنین محیطی شود دچار خطای محاسباتی می شود و این خطا می تواند باعث سقوط یا لو رفتن آن شود. این نوع جنگ الکترونیک به علت ماهیت کم قدرت و پراکنده اش به سختی قابل هدفگیری است و دقیقاً همان چیزی است که ساختار سپر نامرئی را تقویت می کند. اما سوال اصلی، این سپر بدون رادارهای فعال چگونه شلیک می شود؟ پاسخ اینجاست که سپر نامرئی دو بخش دارد: کشف نامرئی و شلیک لحظه‌ای. ایران برای شلیک موشک‌های برد بلند تنها در لحظه نهایی رادار را روشن می‌کند، همان چند ثانیه‌ای که برای قفل روی هدف کافی است. بعد از شلیک دوباره خاموش می‌شود و دشمن فقط یک نقطه کوچک راداری می‌بیند که برای ردیابی و نابود کردن کافی نیست. برخی سامانه‌ها حتی از اطلاعات حسگرهای غیرفعال برای شلیک اولیه استفاده می‌کنند و تنها در مرحله پایانی جستجوگر فعال روی موشک فعال می‌شود. این تاکتیک باعث می‌شود دشمن نتواند بفهمد سامانه از کجا شلیک کرده، چه راداری دارد یا حتی چه موشکی استفاده کرده است. در مجموع سپر نامرئی ایران ترکیبی از رادارهای غیرفعال، حسگرهای اپتیک و حرارتی، حسگرهای محیطی، شبکه پردازش هوش مصنوعی، پهپادهای شنود، جنگ الکترونیک خاموش و سامانه‌های موشکی لحظه‌ای است.
هیچ کدام از این عناصر به تنهایی یک سپر کامل نیستند، اما وقتی کنار هم قرار بگیرند یک شبکه دفاعی ایجاد می کنند که برای دشمن تقریبا غیر قابل نفوذ است. دشمن نمیفهمد از کجا دیده شده، نمیداند چه چیزی او را ردیابی می کند، نمیتواند حسگرها را خاموش کند، نمیتواند شبکه را بمباران کند و نمیتواند مسیر امنی برای ورود پیدا کند. این ساختار آسمان ایران را از یک محیط قابل نفوذ به یک میدان نامرئی خطرناک تبدیل می کند. سپری که دیده نمی شود اما می بیند، خاموش است اما شنود می کند، واکنش نشان نمی دهد اما در لحظه آخر با دقت مرگبار شلیک می کند. اگر روند فعلی ادامه یابد، سپر نامرئی ایران طی 5 سال آینده کاملتر، سیالتر، دقیقتر و غیر قابل نفوذتر خواهد شد و تبدیل می شود به یکی از پیچیده ترین سپرهای دفاع هوایی جهان. سپری که نه با دیوارهای آهنی بلکه با سایه های خاموش و شبکه های نادیدنی از آسمان ایران محافظت می کند. خودمون رو پیشمرگ مردم کردیم. اگر به هر نوع ویدیوهای دانستنی نظامی علاقه‌مند هستید توی کامنت ها بنویسید تا براتون منتشر کنیم. با تشکر از همراهی شما.